عالم همه قطره اند و دریاست حسین، عالم همه قطره اند و دریاست حسین، خوبان همه بنده اند و مولاست حسین. ترسم که شفاعت کند از قاتل خیش، از بس که کرم دارد و آقاست حسین. بسم الله الرحمن الرحیم. برام و یاد خدای بخشنده و مهربان و عرض سلام خدمت همه شما عزاداران امام حسین علیه السلام در ایام سوگواری و عزاداری سالار شهیدان ابو عبدالله الحسین علیه السلام هستیم. عزاداری بر همه شما قبول باشه و امیدوار هستیم که صحتمند باشین، همراه با برنامه روشنا همگام و همراه هستیم. امیدوار هستم که مثل همیشه با برنامه ما همراه باشین از شبکه جهانی هادی بخش فارسی دری. با برنامه روشنا مهمان خانه های همه شما عزیزان هستیم، ما را پذیرا باشین. همراه شما عزیزان هستیم و گفتگویی که امروز با شما عزیزان داریم و خواهر خوب ما که خانم عالمی عزیز هستن و کارشناس امروز برنامه ما. سلام علیکم میکنیم خدمتشان و قبولی عزاداری خدمتشان عرض میکنیم. سلام و قبول باشه خانم عالمی. بسم الله الرحمن الرحیم. هم عرض سلام و ادب دارم خدمت شما همکار عزیزم و همچنین احترامات خاص دارم خدمت همه بینندگان عزیز. انشالله که عزاداریشان مقبول حق واقع بشه و همچنین تسلیت عرض میکنم ای ایام سوگواری سرور سالار شهیدان حضرت امام حسین علیه السلام و حضرت عباس علیه السلام و همه یاران و همه اصحابشان را. انشالله که همه ما بتوانیم ادامه دهنده راه این شهدای بزرگوار باشیم. الهی آمین. بله، بسیار تشکر از خواهر خوب خانم عالمی و همه شما عزیزان و خانواده های عزیزی که همکنون بیننده برنامه روشنا هستین. همه قسم که در برنامه های قبل گفتیم ما که روز عاشورا و قیام عاشورا خودش یک کلاس درس هست، یک دانشگاه هست و آموزه های بسیاری برای ما داره و یکی از آموزه های مهمی که برای ما داره تسلیم و در رضای خداوند بودن هست. ای که ما توکل ما به خدا باشه و راضی به رضای خداوند باشیم. در سختی ها و مشکلات، در مصیبت ها، در همه وقت ها، چه زمانی که خوب و خوش هستیم و چه زمانی که خدای نکرده در جگرخونی ها و مشکلات هستیم، در همه وقت باید راضی باشیم به رضای خداوند. همان گونه که امام حسین علیه السلام و یارانش، امام زین العابدین، حضرت زینب سلام الله علیها راضی بودن به رضای خداوند و در بلا و مصیبت و مشکلات باز هم به خاطر رضای خداوند صبر کردند و جز زیبایی چیزی ندیدن و به خاطر همین راضی به رضای خداوند بودن بود که از جان و مال و فرزند خود گذشتن و تمام بلاها و مصیبتها را به جان پذیرفتن. چرا؟ چرا که توکلشان به خدا بود و به خاطر رضای خداوند زندگی میکردن. از آن بیننده ما امروز میخواییم که نقش امام زین العابدین علیه السلام را در قیام عاشورا صحبت کنیم. حتما شما عزیزان هم مطالعات زیادی دارین، تحقیق کردین، به خصوص شما جوانان عزیزی که اهل مطالعه هستین، اهل تحقیق هستین و همه زندگیتان به سمت پیش میره که آگاهانه هست و تحقیق میکنین و ببینین که چگونه زندگی کردن امامان بزرگ ما، چرا امام زین العابدین علیه السلام و چگونه در قیام عاشورا فعالیت داشتن، چه کردن، امام حسین چه کرد و حال ما باید چه کنیم. مطمئن هستم که زندگیتان همین گونه هست. بیننده برنامه باشین و خانم عالمی عزیز را میخواییم که یک مقدمه از برنامه قبل برای ما بگوین، بخاطر که دومین برنامه است که میخواییم که در رابطه با نقش امام زین العابدین علیه السلام در قیام عاشورا گفتگو میکنیم. بله، همطور که همه میدانند که در واقعه عاشورا امام سجاد علیه السلام حضور داشتند و ایشان سخت بیمار بودند و خب ما میخواییم ببینیم که امام سجاد علیه السلام در واقعه عاشورا خب چه نقش هایی داشتند. ما تقسیم بندی کردیم نقش امام سجاد علیه السلام را. یک مرحله برمیگرده به همون روز عاشورا که گفتیم که امام زین العابدین علیه السلام عزم میدان کردند، ولی کن خب به دستوری که پدر بزرگوارشان امام حسین علیه السلام دادن، بله، ایشان در خیمه ماندن و تا بتونن ادامه دهنده رسالت و
امامت خاندان اهل بیت باشن. درسته. و خب مرحله دومش برمیگرده به پس از واقعه عاشورا که درست. گفته شد که ایشان به همراه عمه بزرگوارشان حضرت زینب کبری سلام الله علیها بله. آمدن مدیریت به عهده گرفتن بله. بله. در کوفه، شام و مدینه در هر جایی که وارد می شدن ایشان به همراه عمه بزرگوارشان خطبه هایی را ایراد کردند که در این خطبه ها حاوی فضائل اهل بیت علیهم السلام بود، فضائلی که بله. در این 40 سال 40 خورده سال اینها به فراموشی سپرده شده بود بر اساس اون تحریفاتی که امویان اومده بودن از اهل بیت علیهم السلام، خب اینها تبلیغ کرده بودن. درسته. و همچنین اومدن واقعه عاشورا را برای مردم اون واقعیت هایشان را تبیین کردن و در حقیقت اولین جزء اولین عزاداران و روزخانان واقعه عاشورا امام زین العابدین علیه السلام بودن. بله بله. با خطبه هایی که خواندن و صحبت هایی که کردن و به زیبایی خود و خاندان اهل بیت معرفی کردن، این خود نشان دهنده این هست که اینا چقدر فعالیت داشتن و چقدر مطالعه داشتن و چقدر آگاهانه زندگی میکردن و تسلیم رضای خداوند هم بودن. دقیقا همینطور است. و اما خب فعالیت های امام علیه السلام خلاصه نمیشه در همین فقط 4 خطبه ای که حالا ایشان ایراد کردن. شاید فقط تنها چیزی که مردم شنیده باشن همین باشه که امام سجاد علیه السلام در کنار عمه بزرگوارشون پس از واقعه عاشورا، حالا در او فاصله هایی که در محرم و سفر سال 61 داشتن، اینها فقط خطبه خواندن و تمام عمر حضرت امام سجاد علیه السلام سپری شد در یک دعا و نیایش و عبادت. و این تنها شاید اطلاعات کلی باشه که بسیاری از خب افراد باشه که اهل مطالعه نیستن. بله بله. قطعا کسانی هم هستن که اهل مطالعه هستن و به دنبال ای بودن. ولی خب اگر ما بخوایم زوایای زندگانی امام زین العابدین علیه السلام را بهش بشکافیم، به این میرسیم که امام زین العابدین علیه السلام در طول او 30 اندی سالی که زندگانی کردن و امر ولایت و امامت بر عهده ایشان بودن، مسئولیت رو داشتن، میبینیم که یکی از وظایفشان همین بوده که در کنار امامت و ولایت و رهبری مردم بله. بحث واقعی عاشورا رو همواره زنده نگه دارن. دقیقاً. یکی از اون روش هایشون همین زبان دعا و نیایش بودن، یعنی بله. با زبان دعا و نیایش. خب این را همه میدونن که امام زین العابدین علیه السلام معروف است به سید و ساجدین، یعنی بله. کسی که بسیار سجده میکرده، بسیار عبادت میکرده. بله. خب در حقیقت بعد از رحلت حضرت رسول اکرم صلوات الله علیه ما میبینیم که ائمه اطهار ما اون روش مبارزاتی که در پیش داشتن، روشی که برای امامت و ولایت برای مردم و مسلمانان اومده بودن در پیش میگرفتن و اتخاذ میکردن، این روش ها تابع اون جوی بوده که در اونها قرار داشتن. درسته. مثلا حضرت امیرالمومنین علیه السلام پس از اینکه حضرت رسول اکرم رحلت فرمودن، ایشون خب در همون ابتدا مخالفت خودشون رو ابراز کردن. بله. ولیکن خب برای حفظ مصالح و حفظ اساس اسلام ایشان اومدن 25 سال از روش سکوت، انتظار و صبر استفاده کردن. درسته. تا اینکه وقتی که حق به ایشان رسید و حاکمیت به ایشان منتقل شد به واسطه خود مردم، یعنی خود امام علی علیه السلام به دنبالش نرفت، خود مردم اومدن به امام التماس کردن و روی آوردن. درست. اونجا بود که حضرت امیرالمومنین علیه السلام تمامی اون تلاش های خودشون رو برای اینکه یک حکومت عدالت محور رو داشته باشن، یک حکومت بله. علوی رو داشته باشن، رو علاوه بر اینکه خب بسیاری از موانع زیادی وجود داشتن، مارقین هستن، ناکسین بودن، کسانی بودن که در تمامی مراحل با حضرت امیرالمومنین اینها در این 5 سال چقدر جنگ ها صورت گرفت. بلکه امام علی علیه السلام در همین 5 سال کوتاهشان بسیاری از یک حکومتی رو اومدن تشکیل دادن که تا اکنون نمونه و الگو هستش برای مردم. بله، بله. و بعد هستم امام حسن مجتبی علیه السلام هم خب میبینید که در اون هم باز هم جو و شرایطی که اقتضا میکرد امام
حسن مجتبی علیه السلام هم یک سیاستی را خب حالا که با معاویه در پیش گرفت هم او هم بر اساس مصلحت بود برای اینکه بخواد دین اسلام را حفظ کنه، نه تنها شیعه را، برای که اسلام نابود نبشه و از بین نرون. اگر جنگشان به خاطر مصلحت خداوند بود و به خاطر نگهداشتن دین بود و اگر صلح هم بود همینطور بله. و ها میبینیم که وقتی که نوبت به امام حسین علیه السلام برسه و به قدری جامعه دچار خفقان شده بوده که امام حسین علیه السلام صرفا همون راه جهاد رو پیش گرفتن که ایشان خب شهید شدن و واقعی عاشورا پیش اومد. و حالا میرسیم به دوران امام زین العابدین علیه السلام که بله. خب این هم شرایط اقتضا می کرد که امام زین العابدین علیه السلام از چه روش و چه راه بردی استفاده کنه. امام زین العابدین علیه السلام خب وقتی که امام حسین به شهادت رسیدن و تمام خاندانشون به اسارت گرفته شد، ایشون در یک قربتی در یک جامعه زندگی می کردن که به شدت غریب بودن. بله. خب باید از یک راه بردی استفاده می کردن که این راه برد بتواند جوابگو باشه. درسته. و هم از یک طرف شهادت امام حسین علیه السلام و یارانشون، اینها برایش جامعه شیعه بسیار سنگین تمام شد. بله. ولی از اون طرف هم جامعه هم در یک فضای بسیار انحراف و انحطاط قرار گرفته بود. یعنی خود همه میدونن که حکومت دست امویان بود و امویان یک اسلامی را برای مردم معرفی کرده بود که چهره اموی داشت، یعنی در او کمتر چهره اسلام ناب دیده بله، میشد. بله. و امام زین العابدین از راهبرد عبادت و درسته. دعا استفاده کردن. ایشان به دنبال یک و از این طریق میخواستن در دلها نفوذ کنن و از این طریق میخواستن که دین به همه افرادی که اونجا بودن معرفی کنن. چرا یعنی که جف چقدر زیباست، یعنی هر کدام به یک سیاست مخصوص که بر اساس همون جامعه هم بر اساس همون وضعیت بوده، همون وضعیت، یعنی زمان وضعیت ایر اقتضا میکرد. اگر وضعیت جامعه ای که امام حسین علیه السلام در او حضور داشت که اگر جهاد را اقتضا میکرد و اما در اوضاعی که اوضاع سیاسی و اجتماعی بله، که در زمان امام زین العابدین علیه السلام وجود داشت، صرفا جامعه به دنبال یک الگوی عملی بود که درست. مردم به چشم خودشون ببینن که رفتار و کردار یک شخصی که اسلام ناب محمدی رو داره و این رو باید به مردم محمد و آل محمد میانمه بریم. خانم عالمی انشاءالله بعد از میان برنامه با شما عزیزان خواهیم بود و بعد از یک وقفه کوتاه ما را همراهی کنیم. به مهر تو زندگانیم، عشق پیریم از جوانیم، کی به درگهت میرسانیم. یمن فاطمه جان ما حسین، یمن فاطمه جان ما حسین، لبیک یا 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 حسین. در جوار تو حسن عاقبت، مفت اشک ما خیر و عافیت، جوار تو حسن عاقبت، مزد عشق ما خیر و عافیت، این زیارتت راه معرفت، زنده کن بهش جان ما حسین، زنده کن بهش لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین.
امید من ای همه کسم قوتی بده تا به تو رسم قوتی بده تا به تو رسم یاد کربلا بودمون سم ای تو بهترین آشنا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین سوی آن حرم گر قدم زنم شکر حق اگر از تو دم زنم سوی آن حرم گر قدم زنم شکر حق اگر از تو دم زنم در میارش تا علم زنم موکب دل است رهنما حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین تشکر از همراهی همه شما اعضای خانواده محترم انشالله که کربلا نصیب همه ما و شما شود و در بین الحرمین از راه نزدیک سلام کنین به ابا عبدالله الحسین و هم اکنون هم میتونیم از راه دور سلامهای خدا روانه بین الحرمین کنیم و حرم کربلا و سید سالار شهیدان السلام علیک یا ابا عبدالله الحسین و انشالله که سلام های ما را پذیرا باشین از راه دور و حاجات همه مؤمنین را برآورده بخیر بفرماین. عزیزان بیننده همراه شما عزیزان هستیم با بحث ویژگی ها و نقش امام زین العابدین علیه السلام در قیام عاشورا و خواهر خوم خانم عالمی هم کارشناس ما هستند. صحبت هایی داشتیم تا الان و در ادامه صحبت ها همراه ما باشین. خب خانم عالمی، از امام زین العابدین علیه السلام بیان کردین و ای که بله امام زین العابدین علیه السلام در کنار حضرت زینب سلام الله علیها نقش تبلیغ دین و ای که رسالت بزرگی را که بعد از شهادت امام حسین علیه السلام به عهده امام زین العابدین علیه السلام بود را چگونه مدیریت کردند و به چه قصه معرفی کردند و به هر حال اگر که نقش امام زین العابدین علیه السلام نمی بود و او کارها و رفتارها و فعالیتها و گفتارها و خطباهای ایشان نمی بود، به واقعیت که کربلا در کربلا می ماند و تا به امروز نام و یاد امام حسین علیه السلام و کربلا و روز عاشورا و عزاداری ها به ما نمی رسید. درست است؟ دقیقا همینطور است و ای همینطور هستن خطبه ها و او سخنان بصیرت افزا و روشنگرانه امام زین العابدین علیه السلام اگر در طول 34-35 سالی که ایشان بعد از شهادت پدر بزرگوارشان زندگانی کردن و امامت کردن و رهبری کردن مردم را، اگر رفتارهای ایشان و او سبک خاص مبارزه ایشان نبود ده، قطعا ما امروز نمیتونستیم به این شکل در سراسر جهان چه مسلمان و چه غیر مسلمان، چه کسانی که طرفدار آزادی و آزادی خواهی هستن، اینطور برای امام حسین علیه السلام عزاداری به پا نمی شد. بله بله. حالا شما گفتین مسلمان و غیر مسلمان، بسیاری از دانشمندان و بسیاری از نویسندگان و بزرگان غرب را ما داریم که میبینیم که در رابطه با امام حسین وقتی مطالعه کردن قیام عاشورا را و زندگی امام حسین و اتفاقات و مسائلی که در روز عاشورا اتفاق افتاده، وقتی که اونا را مطالعه کردن و بررسی کردن متوجه شدن که امام حسین چه شخصیتی بوده و با فداکاری ها و شجاعت و استقامت خودش به واقعیت حتی آنها را هم
متبهر ساختند و تعجب کرده بودند که این چه شخصیتی بوده که اینگونه زندگی کردند و به چه رقم به شهادت رسیدن و با شهادت خودش چه درس هایی مثلا به ما دادن. حتی بزرگان غرب به این نتیجه رسیدن. دقیقا همینطور است. یعنی سبک مبارزاتی و همین انقلابی که امام حسین علیه السلام در او سال 61 هجری ایشان انجام دادن، این خودش یک الگویی شد برای مبارزه طلبان و آزادی خواهانی که غیر مسلمان هستن، کسانی مثل گاندی. بله. سبک مبارزاتی خودشان رو ایشان معتقد هست که میگه که مثلا الگوی ما برای زندگی مبارزه، برای آزادی مبارزه. بله. میکردن برای هند، میگفتن امام حسین هست. یعنی سبک مبارزه توی امام حسین علیه السلام نه فقط برای شیعه، نه فقط برای مسلمان، برای که برای هر آزادی خواهی میتونه یک الگو باشه. و این حالت الگو پذیری که امروز ما داریم در دنیا مرهون تلاش و زحمات امام زین العابدین هستیم. وقتی که امام حسین علیه السلام برای آزادی طلبی و آزادی خواهی و مبارزه با رشوه و حرامخواری، با او وضعیت و تورم. بله. فسادی که در جامعه خودش بی‌عدالتی ایشان آمدن. بله. بی‌عدالتی ایشان آمدن، انقلاب کردن و قیام کردن. برای اینکه این پیام منتقل بشه بعد از 1400 سال به ما حالا اینطور رسیده. بله، بله. اینها همه ما مدیون و مرهون زحمات امام زین العابدین هستیم، چرا که ایشان در تمام سالهای زندگانی ایشان، در تمام سالهای امامت خودشان، با راهبردهایی که داشتن، یعنی با طراحی ها و برنامه هایی که داشتن، توانستن اون را به یک شکلی منتقل کنن که درست هست ممکن است در برخی مجالس، در برخی جاها یک تحریفات، یک انحرافاتی وجود داشته باشه، ولی اونها هم میبینیم که بسیار یعنی به هدف خودشان نرسیدن. درسته. بله. تحریفاتی هست، شبهاتی هست مطرح میشه، ولی که همون واقعی عاشورا به اون شکلی که امروزه به ما رسیده، اینها همه مرهون زحمات امام زین العابدین هست و ایشان هست که با عزاداری های خودشان در اون 30 سالی با عشقهایی که شاید ریشه در عواطف داشته باشن اما ده. نتیجهش سیاسی بوده. بله. نتیجهش اجتماعی بوده، عشقهایی که با معرفت بوده. دقیقا همینطور است. شاید این یک سبکه، هم به لحاظ خب قطعا یک به لحاظ عاطفی یک ست امر طبیعی است که وقتی یک نفر تمام خاندان خودش را از دست میده بتونه یک عمر اشک بریزه، اما نتیجهش یک نتیجه کاملا سیاسی بوده، نتیجهش کاملا یک نتیجه اجتماعی بوده و این باعث می شده که خب اطرافیان این خود امام سجاد علیه السلام، امام زین العابدین علیه السلام، از این روش به عنوان یک روش امامت و ولایت استفاده کنم. دست. حتی همین روش عشق ریختن، روش دعا کردن، عباداتی که امام سجاد علیه السلام داشتن که معروف شدن به سید ساجدین، اینقدر میگن ایشان عبادت میکردن که حتی برخی از اطرافیانشون میگفتن که نزدیکان خودشون متعرض میشدن، میگفتن که ما نگران هستیم که چرا امام اینقدر عبادت میکنن، چرا سجده های طولانی، اینقدر سجده های طولانی انجام دادن. و اینها همه الگو بوده برای اطرافیان، برای کسانی که بیاین از امر ولایت اطاعت کنن. درست. و این طور بوده که امام زین العابدین علیه السلام در کنار اینها شاگردان و افرادی را پرورش میدادند. درسته. که همینها بعدها زمینه نهضت علمی امام باقر علیه السلام و امام صادق علیه السلام را تقریبا شده فراهم کرده بود. درسته. خب ما میبینیم که در زمانی که امام زین العابدین علیه السلام اومدن، وقتی که زیست میکردن، اتفاقات خیلی وحشتناکی هم اتفاق افتاد. یعنی امام زین العابدین دوران امامتشون شاید بشه گفت از وحشتناکترین دوران امامت بوده، چرا که بدترین حادثه، حادثه فاجعه ترین حادثه، یک حادثه عاشورا بوده که اتفاق افتاد و یکی واقعی حره بود که در مدینه اتفاق افتاد، که حالا از بینندگان تقاضا میکنیم که اگر اطلاع ندارن اینو برن مطالعه کنن که چقدر دوران خفقان و وحشتناکی بود برای اسلام. بله. در مدینه. و این در این دوران بود که امام زین العابدین علیه السلام از سیاست های بسیار
نرمی استفاده کردن. درسته. و اومدن موضع خودشون را با در اون زمان مشخص کردن که هم تونستن یک عده‌ای رو نجات بدن، هم تونستن خودشون را حفظ کنن از بلایایی که خب واقعا دوره وحشتناکی بود. امام میتونست با کوچکترین اشتباه حرکتی جان خودشون را از دست بدن و اصلا امر رسالت همونجا متوقف بشه. بله. ولی ایشان به قدری حرکات و رفتارهایشون ظرافتمندانه بود، به قدری هوشمندانه بود که در اون لحظات بسیار حساس تصمیم‌هایی می‌گرفتن که واقعا به نفع شیعه و به نفع اسلام بودن. دقیقاً دقیقاً. بله خانم معلمی، قیام امام حسین چون یک قیام جهانی بوده و یک قیام بوده که مربوط به همه آزادگان جهان میشه، پس ما نمیتونیم که امام حسین و قیام امام حسین محصور کنیم فقط صرف برای شیعه یا صرف برای مسلمانان. امام حسین علیه السلام یک آزاده‌ای بوده که به خاطر عدالت و به خاطر بی‌عدالتی قیام کردن و به خاطر نابرابری قیام کردن، به خاطر از اینکه عدل بیاید سر جاش بانه، به خاطر این عدالت و به خاطر ایجاد برطرف کردن ظلم و ستم در جامعه قیام کردن. پس ما نمیتونیم صرف بگیم که امام حسین محصور است برای شیعه یا مسلمانان. امام حسین علیه السلام برای همه جهان هستند، چرا که همه جهان دوست دارن که عدالت باشه در همه جا، دوست دارن که برابری باشه، دوست دارن که ظلم و ستم در او کشور و در او جامعه نباشه. دقیقا همینطور است. این آمال و ایدئال تمام دنیا در مخصوصا در امروزه همین عدالت طلبی هست و این عدالت طلبی واقعا ما میبینیم که در آموزه های نهضت حسینی علیه السلام و نهضت علوی، یعنی در حکومت علوی به چشم میخوره و در نهضت حسینی این اومده واقعا بولد شده در مکتب شیعه و واقعا به چشم میاد. یعنی تمام درسته. جهان وقتی که به نام امام حسین علیه السلام رو میشنوند، بله. او را ارتباط میدن به همون حکومت عدل علوی و واقعا آمال و ایدئال تمام مردم جهان، بله. خلاصه میشه در همین عدالت طلبی، بله. و مبارزه با بی‌عدالتی و ظلم. دقیقاً. و چقدر زیباست سال ما اگر که ببینیم بسیاری از کشورهای غرب و مسلمانانی که در کشورهای غرب هستن در روز عاشورا یا در روز تاسوعا و ایام عزاداری میبینیم در تکه خانه ها و سلیه هایشان چقدر تجمع کردن، عزاداری میکنن آزادانه، و در روز عاشورا میبینیم که در شهرشان اما قسم به عزاداری میپردازن و بسیاری از افرادی که در او جامعه هستن مطمئن هستم که تحقیق کردن، مطالعه کردن و حتی بسیار وقتا دیده شده که همراه با عزاداران اونها هم عزاداری کردن. و این نشان دهنده است که ابو شیر است که میگه این حسین کیست که عالم همه دیوانه اوست. دقیقا همینطور است. همه یک کلیپ از یک مصاحبه در بین هم شهری هموطنان آمریکایی دیده بودم، خیلی جالب بود که برام که اونها حتی مریم مقدس را به درستی نمیشناختن که بله. چه شخصیتی هست و هویتش چیست، ولی کن امام حسین را خیلی خوب میشناختن. واقعا میدونستن که امام حسین کیست و یک انقلابی پا کرده بوده و این انقلابش خیلی همه گانش بوده، ولیکن مریم مقدس علیه السلام را کسی که در مکتب اونها، یعنی در دین اونها یک فرد شاخص و بودی هست و ایشان را نمیشناختن به درستی هویتش را، ولی امام حسین علیه السلام را کاملا میشناختن. بله بله. گرفتن منشأش همین مرهون زحمات امام زین العابدین، بله. نقش امام زین العابدین علیه السلام بود. بله به واقعیت این حسین کیست که عالم همه دیوانه اوست، این چه شمعی است که جانها همه پروانه اوست. جان برخیز ای امید حرم، قهر جود و کرم، یا ابو فاضل یا شنو بانگ الاتش حرم، رو بسوی حرم یا ابا فاضل، نور چشمانم یا اخا عباس، میوه قلب مرتضا عباس، نور چشمانم یا اخا عباس، میوه قلب مرتضا عباس، نور چشمانم یا اخا عباس، میوه قلب
ای زنجام برخیز ای امید حرم قهر جود و کرم تا امبو فازل خوش نوبانگه الاتش حرم رو بسوی حرم تا امبو فازل نور چشمانم یا اخا عباس میمه قلبه مرتضا عباس نور چشمانم یا اخا ای تو سردار این سپاه منی ای تو سردار این سپاه منی این گناه منی تا اخا عباس تو صفا بخشه تو صفا بخشه خیمگاه منی قرص ماه منی یا اخا عباس نور چشمانم یا اخا عباس میوه قلب مرتضا عباس نور چشمانم یا اخا عباس میوه قلب مرتضا عباس ای تو سقا و کودکان حسین ای تو سقا و کودکان حسین او گران حسین تشنگه آبن جمعون ترها به حریم خدا گرم شورا نبا در دب و تابن نور چشمانم یا اخا عباس میوه قلب مرتضا عباس نور چشمانم یا اخا عباس میوه قلب مرتضا عباس ای تو سقا و شیر و خاره من ای تو سقا و شیر و خاره من مهباره من از نوا خاموش یا بنگواره یا بنگواره گهز زود اتش گه بحالت غش می رود از هوش نور چشمانم یا اخا عباس قلب مرتضا عباس بر محمد و آل محمد اجمعین صلوات تشکر از همراهی گرم همه شما خانواده‌های عزیز، شما پدرها، مادرها و همه جوانانی که بیننده برنامه روشنا هستین. سپاسگزار هستم. امیدوار هستم که هر روز به همین تایم بیننده برنامه باشین و اگر هم سوالاتی دارین میتونین با ما در ارتباط باشین. نمبر واتساپی را زیرنویس میکنن همکاران ما و امیدوار هستیم که با این شماره و به این نمبر با ما در ارتباط باشین. و اما در ادامه صحبت ها هستیم با خواهر خوب خانم عالمی عزیز و نقش امام زین العابدین علیه السلام را در قیام عاشورا بررسی میکنیم. خب خانم عالمی، با توجه به ای که اندیشه های امام سجاد، امام زین العابدین علیه السلام در صحیفه سجادیه به صورت نیایش آمده، خب ما چه نتیجه ای میتونیم بگیریم از این موضوع؟ یکی از خب اصلا راهبرد اصلی امام زین العابدین علیه السلام در طول دوران حیات ولایتی و امامتی ایشان همین بحث نیایش و عباداتی بوده که ایشان میمدن انجام میدادن و در حقیقت یک نوع مبارزه فرهنگی را ایشان در پیش گرفته بودن. یعنی در طول حیاتشون مبارزاتی که ایشان داشتن شاید مستقیما نبوده، مثل پدر بزرگوارشان، مثل عموی بزرگوارشان یا پدر بزرگوارشان حضرت امیرالمومنین علیه السلام، ایشان اومده بودن یک سبک مبارزاتی فرهنگی رو در پیش گرفته بودن. چرا که گفتیم جامعه در او زمان بسیار در فساد و در ظلم غرق شده بود. یعنی هم فساد اقتصادی وجود داشت، هم نابرابری عدالتی و هم ظلم و ستم اینها و همچنین بیدینی بسیار رواج پیدا کرده بود. انحرافات فکری و عقیدتی بسیار گسترش پیدا کرده بود در جامعه و جامعه نیاز داشت به یک الگوی عملی. امام زین العابدین علیه السلام در قالب دعا و نیایش آمدن، یک الگوی عملی مردم در حقیقت بودن. همونطور میگیم که صحیفه سجادیه ما بینیم در قالب 30 خورده دعا هست که این دعاها هم آمدن
مباحث رفتاری، اخلاقی، سیاسی و اجتماعی همه اینها را در بر میگیره که همه این مباحث در حقیقت به نوعی به نحوی مباحث عاشورا هم نهفته شده. درسته، یعنی بله. پیام عاشورا در قالب دعا، نیایش منتقل شده و حالا میبینیم که امروز هم یکی از منابع معتبر دعای ما صحیفه سجادیه هست. بله. که بسیار هم متن شیوا، لذت بخش و زیبایی داره. درسته. روان هست و همه کسانی که عاشق عبادت هستن ببینیم که به دنبال دعاهایی هستن که امام سجاد علیه السلام از امام سجاد علیه السلام مانده، دعای هم صحیفه سجادیه هست و هم ما رساله حقوق امام سجاد رو داریم. یک رساله هست که بسیار زیبا آمده، روابط انسان را با خدا، رابطه انسان را با خودش، رابطه اجتماعی، رابطه سیاسی، اینها رو تبیین کرده برای ما مشخص کرده. رساله حقوقی که میتونه در سال در 1400 سال پیش اینها نوشته شده. بله. و امروز ما میتونیم یک اونون یک منبع حقوقی از او استفاده کنیم. یعنی بله، در همه مسائل زندگی ما، در مشکلات، در بسیاری از موضوعات. یعنی این مبارزه امام سجاد علیه السلام بله. در حقیقت یک مبارزه فرهنگی بوده. دقیقاً میخواستم همین رو نتیجه بگیرم. پس او نیایش ها و دعاهای امام سجاد علیه السلام در صحیفه سجادیه خود یک کار فرهنگی بوده. دقیقاً همینطور هست و بالواقع ما می‌بینیم در نه فقط در قالب دعا و نیایش، که حتی ما در ابعاد دیگه زندگانی امام سجاد علیه السلام وقتی که مطالعه می‌کنیم می‌بینیم راه‌های دیگه هم وجود داشته که دقیقاً همینطور کار فرهنگی می‌کردن ایشان. مثلا یکی از روش‌های فرهنگی که ایشان انجام دادن، یکی از تلاش‌های فرهنگی ایشان انجام دادن این بوده که در اون زمان بسیار احادیث جعل می‌شدن. یکی از سبک مبارزاتی دستگاه اموی این بوده که احادیث رو جعل می‌کردن و بین مردم منتشر می‌کردن تا افکار مردم رو نسبت به اهل بیت اینها منحرف کنن و اینها می‌بودن از علما و شعرا استفاده می‌کردن. و روش مبارزاتی امام زین العابدین این بوده که با این افراد، یعنی با علمای درباری امویان اومدن، با اینها برخورد شدید می‌کردن. یعنی در یک نمونهش هست که مربوط به یک شخصی بوده، بریم محمد ابن شهاب زهری که بسیار شخص معروف بوده که ایشان خودش در ابتدا جزو شاگردان امام زین العابدین بودن، اما بعدها چون به خلافت، به دستگاه خلافت نزدیک شده بودن با اونها صمیمی شد، در مقابل امام سجاد علیه السلام قرار گرفت و بسیاری از احادیث را جعل میکرد. ولی خب امام سجاد علیه السلام در مقابل این شخص یک نامه ای را، یک بیانیه ای را ایشان منتشر کرد، فرستاد که این بیانیه تا حال، یعنی بعد از 1400 سال، همچنان مورد بحث هسته. بله. و این بیانیه نه فقط مخاطبش همون شخص زهری بوده، بلکه تمامی کسانی که در او عصر به جعل حدیث میپرداختن مخاطب بوده. دقیقا این بیانیه بسیار اثر سیاسی و فرهنگی عمیقی در اون زمان داشته. و حتی یکی دیگه از فعالیتی که ایشان انجام دادن خیلی زیبا بود، خانم زهری، وقتی من ایرو مطالعه کردم برای اولین بار شاید میگم بهش رسیده بودم، این که امام زین العابدین علیه السلام معروف بوده به این که ایشان بسیار برده آزاد میکردن. خب خودتون میدونین که در اون زمان آموزش میدادن اونا را، ابتدا اونا را آموزش میداده، خیلی جالب بوده، بعد آزاد میکردن. اونا خودشان هر کدام میتونستن یک مبلغ باشن، هم مبلغ باشن، هم یار باشن. همین ها بودن که بعدها ذخیره شدن برای نهضت علمی امام باقر علیه السلام. یعنی کسانی بودن که بعدها اومدن در نهضت علمی امام باقر علیه السلام قرار گرفتن، اومدن جزو شاگردان امام باقر علیه السلام شدن. بله. چرا که ما می‌بینیم که در دوران امامت امام سجاد علیه السلام خب بسیار محدودیت زیاد بود. ایشان غیر مستقیم این برده‌ها را می اومدن آموزش میدادن، تربیت میکردن، تعلیم میدادن و خب نرسته به سالشان. یعنی هر سال میگفتن که امام زین العابدین علیه السلام در شب عید فطر، در روز آخر ماه مبارک رمضان، یک عده از او برده هایی که یک سال اونجا بودن اونها رو آزاد میکردن. این هر و روند کارشان همین بوده. یعنی راهبردشون همین بوده که برده ها رو میخریدن و یک سال نگه میداشتن و در پایان سال در
آخر ماه مبارک رمضان اینها رو آزاد میکردن، آموزش میدادن و آزاد میکردن. بله. و اونها هم کسانی بودن که ارتباطشون با امام زین العابدین بیشتر قطع نمیکردن، یعنی با امام زین العابدین همیشه در ارتباط بودن و همیشه خب جزء افراد خاص امام زمان امام باشان همکاری میکردن، همراهی همدردی. بله. و خب میدونی که سیستم بردهداری اون زمان فقط در اسلام نبود، یعنی حتی در جوامع متمدن مثل یونان و روم که خیلی خیلی متمدن هنا میگفتن تمدن دارن، صاحب تمدن هستن، همین بحث سیستم بردهداری بود. ولی که پیامبر خب وقتی که ایشان ظهور کردن خب سیستم بردهداری را به یک بار نمیتونستن لغو کنن، چرا که خب در تمام دنیا این رایج بود. کم کم به عنوان در قالب پاداش کسانی که خب اگر مثلا یک عمل صالح انجام میدادن میگفتن که خود بردهداری آزاد کردن برده یک فضیلت بسیار بزرگ محسوب میشده، در حد تا حدی که انجام هر عمل نیکی رو نسبت میدادن به آزاد کردن برده، میگفتن اگر این عمل انجام بشه مثل این هست که یک برده آزاد بشه. و همچنان هم بسیار اهمیت داشته، بسیار اهمیت داشته. و این طور بوده که سیستم بردهداری در اسلام به صورت مرحله به مرحله ائمه اطهار همین سیستم همین روش را ادامه دادن تا اینکه در دوران یه البته قطعا در دوران همه امامان وجود داشته. بله. ولی کن امام زین العابدین از این روش به عنوان یک سبک مبارزه فرهنگی سبک تبلیغی اومدن استفاده میکرد. بله. چرا که اوضاعی که امام زین العابدین علیه السلام در اوضاع زندگانی میکردن و امامت میکردن بسیار متفاوت بوده. بله. و باید به صورت هوشمندانه از این موقعیت ها باید استفاده میکردن. یه همون مدیریت بحرانه که میگه حضرت زین العابدین در همین دوره مدیریت بحران میکردن. دقیقاً همینطوره. همزمان با نیایش ها، همزمان با دعا و راز نیاز شاگردانی را تربیت میکردن و بعد او را به جامعه منتقل میدادن. منتقل و یک باید یک شکلی این مبارزه انجام میشد و یک شکلی باید این فعالیت فرهنگی انجام میشد که به چشم حاکمان اون زمان نمیومد. چرا که خب شما میدونید که امام زین العابدین علیه السلام بسیار در حصر بودن از لحاظ مبارزات سیاسی و فرهنگی و باید به شکلی مبارزه میکردن که اصلا اونها متوجه نمیشد که خب امام زین العابدین داره یک کار انجام میده. ایشان انقدر معروف شده بودن به عبادت و سجده و دعا و نیایش که حتی دستگاه عمومی میگفتن خب بگذار عبادتش بکنه. آه دیگه شاید اونها خوش بودن میگفتن خب که سرش گرم دیگه کار دیگه نداره فقط آره. عبادت میکنه. خبر نداشتن که در این عبادت امام زین العابدین چه امورات و چه کارهایی در حال پیشرفت هست. دقیقاً هم بله. واقعا چه پیشرفت‌هایی وجود داشته و اون افرادی که ایشان غیر مستقیم تربیت میکردن و آماده میکردن که اینها رو منتقل کنن به فرزند بزرگوارشون. حتی تربیت امام باقر علیه السلام چون ایشان یکی از وظایفه که مهمه که داشتن اینطور این بود که امام باقر علیه السلام رو باید آماده میکردن برای اینکه امام باقر علیه السلام بشه باقر العلوم. بله. و واقعا باقر العلوم بودن زمینش در دوران امام زین العابدین توسط پدر بزرگوارشان صورت گرفت. و بله. و واقعا ما میدونیم که همین نهضتی رو که امام صادق حتی علیه السلام هم در دوران خودشون داشتن که ایشان میگفتن که بسیار شاگردان زیادی داشتن و یک مکتب علمی تشکیل دادن. همه اینها در دوران امام زین العابدین علیه السلام شکل گرفت. و ما باید واقعا از این لحاظ باید از امام زین العابدین علیه السلام بسیار سپاسگزار باشیم. بله. که تمامی اون درس های عاشورا پیام های انقلاب امام حسین علیه السلام را به ما منتقل کرد. درست بدون کوچکترین انحراف و تحریفی. بله بسیار تشکر خانم علمی، استفاده بردیم از صحبت‌هایتان و همه شما عزیزانی که تا این لحظه همراهی کردین سپاسگزار هستیم. و بله قسم که خانم عالمی عزیز گفتن باید شکرگزار باشیم و سپاسگزار باشیم که حسینی هستیم و زینبوار و حسینیوار زندگی میکنیم. از حضور گرم همه شما عزیزان بیننده سب جهان سپاس که تا این لحظه همراه ما بودین و از حضور گرمتان خداحافظی میکنیم. خدا نگهدارتان.